زندگی خود یک خاطرات است، هر یک نگاه و هر یک نفس. زمان خردسال بودیم و آرزو میکردیم تا که زودتر بزرگ شویم، ولی نمیدونستیم که برآورد بزرگ شدنمون غم هم بزرگ میشده است. در اویل من و دو خواهرم و سه برادرم بودیم. باغچه این نزد خانه خاطرات موند و آغوش گرم مادر و دستان نازکش با همون تبسم زیبا و محبت بزرگش خاطرات موند. پدر و مادرم به مثل لیلی و مجنون بودند، چنان خوشبخت بودیم. آنها به مثل گوشت و ناخن بودند. 2016 سال بود مادرمون را از دست دادیم. اکنون تصور کنید، ناخن را از بدن جدا کردنش دهشت نیست مگر؟ پدرم دیگرگون گشتند، بهار زیبایشان خزان گشت. از گذشتن مادرم 10 سال است. چنان محبت قوی داشتند که پدرم اویله‌دار نشد دیگر. حالا بیمار است و بستری و فراموش خاطر است که حتی سیاره‌ای که یکمین آرزوهایشان بود نمی‌شناسند دیگر. آه خدای من، هرگاهی که به نزد پدرم میروم تنها میگیرند و میگیرند. اشک چشمانش را پاک میکنم، جگرم لخت خون میگردد. به سویش تبسم میکنم، پدرم خاموش است و خیالی. میخواهم چنان فغان کنم که از صدایم تمام دنیا بیلرزد. آه خدای من، به پدر جانم از خزینه غیبت شفای کامل و عطا بفرما که قوای دردش رو دیگر دیدن نمیتوانم. من همون گلی هستم که از خشکی میمیرم. خدای من. با احترام، سیاره بابا علیم. با شما بودم مستر سیف. خدای رو مددگارتون. زندگی خود یک خاطرات است، هر یک نگاه و هر یک نفس. زمان خردسال بودیم و آرزو میکردیم تا که زودتر بزرگ شویم، ولی نمیدونستیم که برآورد بزرگ شدنمون غم هم بزرگ میشده است. در اویل من و دو خواهرم و سه برادرم بودیم. باغچه نزد خانه خاطرات بود و آغوش گرم مادر و دستان نازکش با همون تبسم زیبا و محبت بزرگش خاطرات بود. پدر و مادرم به مثل لیلی و مجنون بودند، چنان خوشبخت بودیم. آنها به مثل گوشت و ناخن بودند. 2016 سال بود مادرمون را از دست دادیم. اکنون تصور کنید، ناخن را از بدن جدا کردنش دهشت نیست مگر؟ پدرم دیگرگون گشتند، بهار زیبایشان خزان گشت. از گذشتن مادرم 10 سال است. چنان محبت قوی داشتم که پدرم اویله‌دار نشد دیگر. حالا بیمار است و بستری و فراموش خاطر است که حتی سیاره‌ای که یکمین آرزوهایشان بود نمی‌شناسند دیگر. آه خدای من، هرگاهی که به نزد پدرم میروم تنها میگیرند و میگیرند. اشک چشمانش را پاک میکنم، جگرم لخت خون میگردد. به سویش تبسم میکنم، پدرم خاموش است و خیالی. میخواهم چنان فغان کنم که از صدایم تمام دنیا بیلرزد. آه خدای من، به پدر جانم از خزینه غیبت شفای کامل و عطا بفرما که قوای دردش رو دیگر دیدن نمیتوانم. من همون گلی هستم که از خشکی میمیرم. خدای من. با احترام، سیاره بابا علیم. با شما.